عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. دشت فکه، بهمن 61. کمکم کن، باید قوی تر بشم، باید برای عملیات آماده تر باشم. اینجا چی کار میکنی؟ داری تمرینای منو تماشا میکنی؟ دارم خودم رو واسه عملیات بعدی آماده میکنم. گم شدی؟ از کجا میای؟ نکنه از حرم آقا میای؟ کاش منم مثل تو بال داشتم. قسمت 6. کمیل نفس میکشد. این صدای ابراهیم نیست. پس چرا ابراهیم اصلا نمیگه؟ چی شده علی جان؟ ابراهیمو ندیدی؟ نه ندیدیم. چرا هراسونی؟ بچه محلمون گم شده؟ برو از فرمانده بپرس، شاید بدونه. دمت گرم. حاجی چیزی شده؟ سلام. ابراهیم نیست. چرا اینقدر به هم ریختی؟ خواب بدی دیدم. وقتی دیدم کسی دیگه‌ای داره غذا میگه دلشوره گرفتم. به دلت بد راه نده. شاید رفته کربلا زیارت کنه برگرده. از ابراهیم بعید نیست. وضو بگیر بیا نماز. هر جا باشه برای نماز جماعت خودشون میرسونه. بچه هارم جمع کن، کار واجبی دارم. چشم آقا، خیر انشالله. باید به نماز جماعت برسم. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله اکبر. الله اکبر. تکبیرة الاحرام. نیومد. نمیشه که برای جماعت نباشه. حتما اتفاقی براش افتاده. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم یا الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله بحول أكبر الله. الله أكبر الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله سمع لمن الله لمن حمده. حمده الله الله أكبر. أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم أبدك الزيف. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. داش ابرام، با اینکه خوشحالم از دیدنت ولی سزای کارتو باعث ببینی برادر. خداحافظ شما. کجا ببینم کجا داری؟ امشب برای عملیات به سمت خط مرزی حرکت میکنیم. این یه عملیات ویژه و بسیار سخته. بر اساس اطلاعاتی که برادران اطلاعات و عملیات جمع آوری کردن، دشمن 3 کانال بزرگ به موازات خط مرزی ایجاد کرده و به خیال خودش میخواد مانع عبور ما بشه. موانع سختی هم جلوی ما کاشته. شروع عملیات بستگی به شجاعت و دلاوری شما داره. باید از این موانع و کانال ها عبور کنیم و با استقرار در اطراف پاسگاه‌های طاووسیه و رشیدیه مرحله اول کار انجام خواهد شد. مسیر شماره 1 یه راه باریک در میان میادین مین خواهد بود. چیزی که خیلی بهش نیاز داریم توکل، توسل و ارادته. چشم ملت و امام به شما رزمنده هاست. آقا مجید ما رو به فیض برسون. بسم الله. الهی عظم البلا و بره الخفا و انکشف الغطا و انقطع الرجا و زاغت الارض و منعت السما و انت المستعان و الیک المشتکا و الیک المعول فی الشدة و الرخا. چیزی شده؟ شبای عملیات یه حال خاصی داره. واسه همین شبای عملیات رو دوست داریم؟ حال عجیبی داره. باید به بچه ها روحیه بدن. میخوای چیکار کنی؟ به یاد زورخونه یا جسن توکل. یکی و دوتا و 3 تا. ای بل پهلوون چه روحیه‌ای داری داشت تو حرف نداری؟ قوت بازوی صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد. یکی و دوتا و 3 تا. 3 تا و 4 تا. 4 تا و 5 تا. هیچ وقت عمرم انقدر صفا نکرده بودم. آدم اینجور وقت رو میفهمه زندگی چقدر بالا و پایین داره. داداش باید نگذره. پایین حالا بالا. کمرم آی آی از کت و کول افتادم. داداش حلال کن. این چه حرفیه؟ کلی خندیدیم. ماشاءالله داش ابرام. ماشاءالله داش ابرام.
میدونی اینجا کجاست؟ آره داداش، فکر کنم نزدیک کانال باشه. امروز چند شنبه یک است؟ شنبه 17 بهمن 61. اینجا هم فک است. خواستم ببینم حواست به 22 بهمن هست یا نه. میخوایم جشن بگیریم. جشن که میگیریم ایشالا. این عملیاتو که پیروز بشیم جشن تو جشن میگیریم. انشالله. بریم عقب نیفتیم. داریم به یه محور نزدیک میشیم. به پشت سرید بگو فقط باید رو جاپای جلویی حرکت کنه. چشم آقا ابرام، چشم. پاتو بذار جای پای من. به پشت سریتم بگو. پاتونو بذارین جای پای نفر جلویی. یا زهرا کمکم کن. همیشه به دعای خیرت نیاز داریم. چند سال ابراهیم هادی رو میشناسی؟ از بچگی. بچه میدون خراسونی. آدم باصفاییه. میگن چشاش هم به قدرت بازوهاشه. چشم دلشو تو جلسات هفتگی حاج اسماعیل دولابی بازوهاش هم تو زورخونه مرشد حسن قوی کرده. بچگیامون سر خوندن پلاک ماشینا با هم مسابقه میدادیم، ولی ابراهیم همیشه میبرد. از فاصله دور تو تاریکی میتونست پلاک ماشینا رو خوب ببینه. پس واسه همین تو بیشتر شناسایی یا شرکت میکنه. درسته، البته اون تجربه زیادی هم داره. از اول جنگ تو جبهه بوده. خوش به حالت که خیلی بهش نزدیکی. تا میتونی باش صمیمی بشی. یه قلب پاک میتونه دل ابراهیم رو به دست بیاره. اون پهلوان دست رد به سینه هیچکی نمیزنه. بچه ها دقت کنید. اولین اشتباه میتونه آخرین اشتباهتون باشه. یا ابوالفضل، فکر کنم پام روی یه مین رفته. یا زهرا، وای یکی به دادم برسه. از جا تکون نخور. داش ابرام کمکم کن. الان خونساش میکنم. الان دیگه تموم میشه. این درست همون چیزیه که تو خواب دیده بودم. یا زهرا کمکش کن. خیلی خوب. حالا آروم پاتو بردار. نگران نباش. آروم و آهسته پاتو بلند کن. باشه. لطف حضرت زهرا شامل حالمون شد. ابراهیم کارت درسته، حرف نداری. بری آقایی. آقا ابراهیم، جونم و مدیون تو هم. ما همه مدیون خداوند بزرگیم که هنوز بهمون فرصت زندگی داده تا به هم کمک کنیم. راه زیاد و سخته. تازه اول کارزاره. جبران میکنیم. مواظب باش. چه سکوت عجیبی. چیزی شده؟ چیزی دیدی؟ چیزی ندیدم، ولی یه چیزی حس کردم. میرم پیش فرمانده. حاجی، همه چیز به طرز مشکوکی آرومه. یعنی چی؟ چی میخوای بگی؟ من هیچ کاری رو نیمه تموم نمیذارم. عادت به عقب نشینی هم ندارم، ولی ما بیشتر راه اومدیم. راحت و بی درد سرم رسیدیم. نمیفهمم دقیقا چی میخوای بگی ابراهیم؟ ما تو دهه فجریم. منظور چیه؟ 5 روزم مونده تا 22 بهمن. منظور چیه؟ نکنه بحثی‌ها برامون نقشه دارن. ببینم چی میخوای بگی؟ بحثی‌ها نسبت به 22 بهمن حساسن. حواسمون رو جمع کنیم و بریم سمت کانالای بعدی. امر موافق. اطاعت.
ابراهیم جان، جانم، چی شده؟ حواست کجاست؟ 2 کانال جلوتر بعثی‌ها با کلی سلاح و مهمات منتظر ما هستن. از کجا فهمیدی؟ پس چرا داریم میریم جلو؟ راه رفتنی رو باید رفت. تو رو اختصاصی میسپرمت دست خدا. وای دستی خدایی! دشت فکه کانال اول. این باید اولین کانال باشه. درست بعد از 12 کیلومتر پیاده روی. خدا قوت. باید پولا رو بزنیم روی کانال. سر پلو بگیر. ها؟ یا علی. بادو ماشاءالله، بادو. ها ماشاءالله. یارش جلوتر. یه ساعت پیش با هم بودیم. تو برو جلو و بچه‌هایی که توی معبر گیر افتادن رو بفرست عقب. اینجا تو کانال دووم نمیاریم، اهمیت نداریم. برو به بقیه بگو. باشه چشم. ماشاءالله برو. ابراهیم رو نهیدیم. بگو کجاست؟ با یه آرپیجی و چند تا گوله رفت سمت ابراهیم کجایی؟